فرض کن توی تهران زندگی میکنی، یک فرزند 5 ساله داری که وسط روز میره توی کوچه جلوی در خونه بازی کنه. بعد از چند ساعت هیچ خبر و سر و صدایی از بچه نیست. داخل کوچه میری اما هرچی میگردی پیداش نمیکنی. بعد از چند روز جلوی در خونه ظاهر میشه، رنگش پریده و حرف نمیزنه. به نظرتون این بچه تو این چند روز کجا بوده؟ چه اتفاقی براش افتاده؟ سلام، من امیر خالقی ام. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما تو این برنامه قراره پرونده‌های جنایی رو با هم دیگه تحلیل بکنیم که علاوه بر ترس و هیجان به یک آگاهی برسیم. آگاهی از نحوه ارتکاب جرم و نحوه انتخاب قربانی‌ها. پس اگر تو هم به این موضوع علاقه‌مندی، من رو دنبال کن و کانال من رو سابسکرایب. قبل از تماشای این ویدیو می‌خواستم ازتون خواهش بکنم، اگر ناراحتی قلبی دارید، اگر فرزند خردسالی توی خانواده‌تون هست، این برنامه رو نگاه نکنید یا با احتیاط نگاه کنید. نیمه دوم سال 1403 یک گزارش عجیبی از یکی از بیمارستان‌های جنوب شهر تهران به دست پلیس میرسه. یک بچه 4-5 ساله رو به بیمارستان بردن چون وضعیت جسمی مناسبی نداشته، احساس درد داشته. پرستارها و دکترها بعد از اینکه این بچه رو معاینه میکنن متوجه میشن که یه سری آثاری مثل تجاوز روی بدن این بچه قابل مشاهده است. به خاطر همین به پلیس خبر میدن و این گزارش رو ثبت میکنن. پلیس در محل حاضر میشه و بعد از بررسی هایی که از خانواده اون بچه انجام میده متوجه میشه که یک مدت این بچه گم شده بوده و دوباره پیدا شده. در یکی از بیمارستان های تهران کودکی مورد مداوا و معالجه قرار گرفت که آثاری مبنی بر آزار و اذیت و متاسفانه در بدن این کودک مشاهده شد. بلافاصله کارآگاهان شریف ما در اداره 16 مأموریت پیدا کردن به صورت شبانه روزی مسئولیت پیگیری پرونده رو به عهده بگیرن. پلیس بررسی هاش رو بیشتر میکنه. متوجه میشن توی جنوب شهر تهران، یعنی محله‌هایی مثل مولوی و شوش و راهن، گزارش‌های شبیه این اتفاق ثبت شده. یعنی یه بچه‌ای یه مدتی گم شده، حالا از چند ساعت بگی تا چند روز، و دوباره خود بچه پیدا شده و اومده خونه انگار. میان بررسی میکنن که دوربین‌های اطراف محل گم شدن و پیدا شدن این بچه‌ها چی رو ثبت کرده. متوجه میشن که یک شخصی که سوار بر موتور بوده یک لباس مأمور شهرداری تنش بوده و میاد سمت این بچه ها و بعد از یک گفتگویی که انجام میشه این بچه رو سوار موتور میکنه و میبره. و همینطور پیاده شدنش هم بعضی از دوربین ها ثبت شده که این بچه ها رو توی نقاطی که پیدا شدن همین موتور سوار اومده و پیاده کرده و رفته. خب توی وهله اول دنبال پلاک موتور بودن که متاسفانه این پلاک پوشیده شده بوده و خیلی قابل شناسایی نبوده. چهره اون شخص هم با توجه به چیزی که دوربین ها ثبت کردن انگار که تغییر چهره داده، یعنی کلاگیست داره، صورتش رو دست داده، تغییر داده. اما پلیس ها و کارآگاه ها با توجه به زیرکی و تجربه خیلی زیادی که دارن میان یه سری از اعدادی که روی موتور بوده رو که قابل شناسایی بوده رو میان مورد بررسی قرار میدن، پایین بالا میکنن، نمیدونم دوربین های دیگر رو چک میکنن، مدارک و موتورهایی که با این پلاک و با این اعداد ثبت شدن رو بررسی میکنن و به یک آدرس میرسن. یک آدرسی که توی شهر پرند هست و از طریق ردی که کارگاه‌ها میزنن، یعنی چند روزی متمرکز روی این پرونده تعداد زیادی از کارگاه‌ها و افسران جنایی متمرکز میشن و کار میکنن تا میتونن یک سرنخی از شخصی که این بچه‌ها رو دزدیده پیدا بکنن که خدا رو شکر این اتفاق هم میفته. به آدرسی که توی پرند پیدا کرده بودن میرن، توی یک عملیات وارد خونه میشن و شخصی که مورد نظر بوده و متهم بوده رو دستگیر میکنن. زمانی که وارد خونه میشن یک اتفاق عجیبتری هم داخل خونه باش روبرو میشن که هر کسی که اونجا بوده رو تحت تاثیر قرار میده. یک پسر 15 ساله رو پیدا میکنن که با زنجیر به شوفاژ بسته شده بود و یک دختر خانومی که به گفته خود متهم همسرشه. اما اول بریم سراغ متهم و کسی که دستگیر شده، بعد به اون بچه که اونجا پیدا کردن هم میرسیم. کسی که دستگیر کردن شخصی است به اسم نیما، به گفته خودش
25 سالش، اما توی مدارکی که پیدا شده 27 ساله ازش نام میبرن. کسی که خب سوادی نداره، به گفته خودش تا اول راهنمایی خونده و از اول راهنمایی به بعد درس رو ول کرده و کار کرده. حالا کارهای مثل ترکت پخش کنی و کارگری و اینجور داستانا که میگه من هزینه خونه رو میدادم و شرط مالی خوبی نداشتم. از سربازی معاف میشه، اما دلیل معاف بودنش چیه؟ یکی از کلیه هاش رو میفروشه، حدود 600 میلیون تومان پول به دست میاره. با این پول میره هم معافیتش رو میگیره از طریق نداشتن یک کلیه و با این پول میره یک خونه رو اجاره میکنه توی محله مشیریه و یک ماشینی رو باهاش میخره. میگه اول میخواستم با ماشین کار بکنم، تاکسی اینترنتی بودم، مسافرکشی میکردم، اما پول زیادی به دست نمی آوردم. بعد از مدتی به این فکر کردم که بیام حالا یک کاری مثل کلاهبرداری یا باجگیری رو انجام بدم و میره سمت گمرک، چند تا بیسیم میخره و یک لباس مأمور شهرداری. میگه من این لباس رو میپوشیدم. خب روزای اول، یکی دو بار اولش رو خیلی میترسیدم و ترس داشتم. میرفته توی پارکا و توی پارکا به کسایی که حالا مواد میفروختن اینها گیر میداده به عنوان مأمور شهرداری. بیسیم داشته، لباس هم تنش بوده. بعضیا که میترسیدن بهش پول میدادن که اینا رو ول کنه و لوشون نده، یا دختر پسرا رو میرفته گیر میداده به عنوان مأمور شهرداری. حالا بعضیا بهش اعتماد نمیکردن که اونا رو میگه ول میکردن، ولی اونایی که میترسیدن رو تلکه میکرده. میگه روزی 500 تومن، 1 تومن، 1.5 درآمدم بوده و از این اتفاق داشتم کسب درآمد میکردم، دیگه با ماشینم کار نمیکردم. بعد از درآمدی که پیدا میکنه، یه مدت این کار انجام میده، یک موتوری هم میخره و میگه من با موتورم کار نمیکردم، موتور همینجوری بود دیگه برای خودش و اینها. ازش راجع به شکایت ها میپرسن و اتفاقهایی که پیش اومده توی اعترافات اولیش. خب توی اعترافات اولیش به این موضوع اعتراف میکنه که من تعدادی بچه رو دزدیدم و به خونه خودم توی مشیریه بردم. اینجا رو داشته باشین. چیزهایی که از این آدم کشف شده چیه؟ 5 تا بیسیم ازش کشف کردن، شوکر بوده، گاز اشک‌آور بوده، لباس شهرداری بوده، کلاگیس بوده و چیزهایی که مرتبط با تغییر چهره است. اما عجیبتر و ترسناکتر و دردناکتر از این چیزهایی که پیدا کردن، محتویات داخل گوشیش بوده. زمانی که گوشیش رو بررسی میکنن متوجه میشن که فیلم هایی از بچه ها داره که در حال تعرض بوده و آزار اذیت اونا بوده و بالای 20 تا ویدیو و 20 شخص دیگه توی اون گوشی بودن. این اینجا داشته باشیم. بعد برمیگردیم دوباره به محتویات داخل گوشی. میریم سراغ اعترافاتش. خودش اعتراف میکنه که به بالای 20 تا بچه تجاوز کرده. بچه ها رو میرفته توی محله های پایین شهر با موتور دور میزده و به یه بهانه سوار موتور میکرده. بچه ها رنج سنی 4 تا 15 سال بودن، یعنی توی پرونده و توی شواهد و گزارش‌هایی که ثبت شده این سن و سالها هست. منتها اتفاقی که ما اینجا باش روبرو هستیم اینه که فقط 5 شکایت ثبت شده. یعنی فقط 5 خانواده اومدن شکایتشون رو ثبت کردن و پیگیری کردن، اما بقیه هنوز شکایت نکردن و هیچ خبری نیست. حالا موضوع داستان همون داستان آبرو و خانواده است یا شاید متوجه نشدن. این که میگم متوجه نشدن، الان میگم چرا که بعضیشون متوجه نشدن. ببین این چجوری بوده، نحوه انتخاب قربانی ها چجوری بوده. این توی محله ها و کوچه ها پرسه میزده. بچه هایی که تنها توی کوچه بودن، حالا یا بازی میکردن یا داشته راه میرفته یا جلو خونه وایساده بوده، میرفته باشون صحبت میکرده و گفته من مأمور شهرداری ام، بیا مثلا یه خوراکی بهت بدم و بریم یه دوری با هم دیگه بزنیم و این داستان ها. حالا چرب زبونی میکرده و یه سری بچه ها میتونسته سوار موتور بکنه. سوار موتور میکرده و به این توی راه، توی مسیری که داشته به سمت خونش میرفته، به اینا کیک میداده و خوراکی میداده. داخل این کیک قرص خواب آور میریخته. خب اون بچه بیحال میشده و تا زمانی که بخوان به خونه برسن بیهوش میشده. میگه بعضی ها مقاومت نمیکردن، تا خونه هم میومدن، یعنی میتونسته تا خونه ببرتشون، اونجا بهشون داروی بیهوشی میداده. و اتفاق دارکتری که میفته اینجا اینه که بعضی از این بچه هایی که بیهوش میشدن حتی 2 روز 3 روز بیهوش بوده بچه
و تو تمام این 2-3 روز این کار خودش رو با اون بچه معصوم انجام میداده. بعضی ها رو چند ساعته ول میکرده، ولی بعضی ها توی پرونده بوده که حتی 3 روز هم پیش این آدم زندانی بودن در حالی که بیهوش بودن. بعد توی اعترافاتش به این موضوع اشاره میکنه، میگه بعد از حالا 1 روز 2 روز 3 روزی که این بچه بیهوش بوده، بعد که به هوش میومده بهش میگفتم چند قدم راه بره. اگر میدیده حالش خوب نیست نگهشون بازم میداشته و بهشون رسیدگی میکرده که این حالش کامل خوب بشه و میبرده جلوی در خونهشون یا اونجایی که سوارش کرده پیاده میکرده و میرفته. توی اعترافات ازش میپرسن که تو خب این دوز داروها رو از کجا میدونستی؟ این بچه آخه بچه‌ای که 4 سالشه، 5 سالشه، 10 سالشه، توان بدنی پایینی داره، این قرصا شاید بهش آسیب جدی میزده. کما اینکه ما توی پرونده داریم یکی از این بچه‌ها متاسفانه به کما رفته بعد از اینکه این داروها وارد بدنش شده، بدن تحمل نکرده و این بچه دیگه به هوش نیومده و میگه من نمیدونستم، همینجوری میدادم و اینکه این قرص ها رو از کجا تهیه میکرده هم یک اتفاق مجهولی که بهش پاسخ نداد هیچ وقت و میگه که من توی خونه داشتم اینا رو و هیچ وقت جوابی مبنی بر اینکه اینا رو از کجا تهیه میکرده رو به مامورین نداده. اما کسایی که توی خونه همراه این بودن دستگیر شدن کی بودن؟ یک خانومی دستگیر میشه که به گفته خودش همسر منه و ما مدتیه که با هم دیگه ازدواج کردیم، اما این اتفاق صحت نداره و طبق پیگیری ها و گزارشات پلیس این خانم صیغه این آقا بوده که یه مدتی توی خونه این رفت آمد میکرده که البته صیغه نامه هم پیدا نشد و ارائه نشد. اما پسری که با زنجیر به شوفاژ بسته شده بود کیه؟ این بچه حدود 1 سال 1.5 سال اسیر و برده جنی آقا بوده. خب یک بچه بوده که خانواده‌ای نداشته، کسی رو نداشته، این میارتش پیش خودش و زندانیش میکنه. اون بچه حتی 1-2 بار هم میخواسته فرار بکنه اما کتک خورده و متاسفانه گیر این شخص بوده تا زمانی که پلیس بیاد و آزادش بکنه. خدا میدونه تو اون 1 سال 1.5 سال چی به سر این بچه اومده و چه روزهایی رو سپری کرده و این بچه در آینده آیا میتونه این روزهایی که گذرونده رو فراموش بکنه، به زندگی برگرده یا نه. تو سطح شهر میگشتم، سوژه های خودم رو انتخاب میکردم و اونها رو سوار موتور میکردم میبردم، میگفتم که من مأمور هستم و سوارش رو تا برسونمتون، میبردم به سمت خونه خودمون. توی اعترافاتش زمانی که دارن ازش اعتراف میگیرن، خب چون یک پرونده‌ای بود که خیلی سر و صدا کرد و خیلی جامعه رو تحت تاثیر خودش قرار داد، بیشتر هم برای اون بچه‌ای که 1.5 سال اسیر این آدم بود، خب تصاویری به دستور مقام قضایی از این شخص پخش شد و منتشر شد بدون پوشش چهره که اگر کسی این شخص رو دیده یا شکایتی داره بیاد زودتر شکایتش رو ثبت بکنه. توی یه سری از ویدیوهایی که از این شخص منتشر شده در حال حالا مصاحبه یا بازجویی یک رفتاری از خودش داره نشون میده که من خیلی استرس دارم، دستاشو خیلی اینجوری میکنه، هی این ور اون ور رو نگاه میکنه که خیلی از آدم‌ها رو تحت تاثیر قرار داده، خیلی از مخاطبین رو که میگن این شرط روحی خوبی نداره، این رو دارن اذیت میکنن، یه سری چیزا رو دارن بهش تحمیل میکنن. همچین اتفاقی نیست، به دلیل اینکه زمانی که به یک مجرمی اجازه مصاحبه میدن زمانیه که اون شخص تاییدیه پزشکی قانونی رو در خصوص سلامت روان رو داره. یعنی ما نمیتونیم اصلاً این فرضی که این آدم مشکل روانی داره، این آدم اصلا دیوونه است، اینا همه رو باید بذاریم کنار، چون کلی بررسی شده، کلی مشاوره شده، کلی پزشک رو این پرونده بررسی و تحقیق داشتن که این فرضیه رو رد میکنه، یعنی این آدم کاملا سلامت بوده. اما این از زیرکی و باهوشی خودشه که جلوی دوربین ها، یعنی ما یک مصاحبه از این آدم داریم که خبرنگار داره باش مصاحبه میکنه، میگه شما چی مصرف میکنید؟ ترامادول مصرف میکنید؟ میگه نه من اصلا چیزی مصرف نمیکنم. بهش میگه الان قبل از اینکه دوربین بخواد روشن بشه تو به من گفتی من ترامادول دارم مصرف میکنم فلان چیزو. میگه نه من کی گفتم. این یعنی اینکه کاملا آگاهه، یعنی میدونه جلوی دوربین باید چه ریاکشنی داشته باشه. اما برگردیم به محتویاتی که توی گوشیش بوده. چرا از قربانی ها فیلم میگرفته و با این فیلم ها چی کار میکرده؟ یک کانال تلگرامی رو خریده بوده و زمانی که گوشیش رو بررسی میکنن یک شماره‌ای رو توی فهرست تلفن‌هاش باش روبرو میشن به اسم همکار.
همکار سیو کرده بوده. اون شخص رو پیدا میکنن، دستگیرش میکنن، باش صحبت میکنن و چیزی که اعتراف میکنه قصه رو خیلی سیاه‌تر میکنه. این فیلمایی که از این بچه‌ها میگرفته رو به این آقا میفروخته تا در شبکه‌های اجتماعی یا در تلگرام، در کانال‌های تلگرام منتشر بکنن. یعنی من نمیدونم یک آدم چطور میتونه این کار رو انجام بده. بچه مردم میره، آخه اون بچه تو اون سن و سال شما فکر کن 60 سانت کلا میشه قدش و حدود 20 کیلو وزنش میشه. آخه بچه چه تحملی داره که داروی خواب آور دادی، از اون بدتر ازش ویدئو گرفتی و این ویدئو رو داری منتشر میکنی که خیلی از این ویدئوها متاسفانه در شبکه‌های مجازی منتشر شد و داره دست به دست میشه. اما این شخص هم بعد از اینکه دستگیر میشه، بعد از مراحل اولیه بازجویی و پرونده به زندان میره تا مراحل بعدی انجام بشه. اما داخل زندان اینو به یک سویت مجزا میبرن و با بقیه زندانی ها یه جا نمیذارنش و خب خیلی دلیل این رو میدونم، این رو برای اون کسایی که دلیلش رو نمیدونن میگم. کسایی که همچین جرم هایی دارن، تجاوز به بچه ها و کودکان رو دارن، توی زندان رفتار خیلی خوشایندی باشون ندارن و حتی احتمال داره که این آدم ها رو بکشن. به خاطر همین این آدم رو توی یک سویت مجزا تا زمان دادگاه حبس کردن که حداقل خطر جانی تهدیدش نکنه و خودش هم به این موضوع واقف بود و یکی توی مصاحبه ها و اعترافاتش به این موضوع هم اشاره میکنه. اما یک نکته خیلی عجیبی که توی این پرونده هست اینه که این آقا سال 1395 هم یک بار دستگیر میشه، اون هم به جرم آدمربایی و تجاوز. اما چه اتفاقی افتاده بود که آزاد شده؟ این با یک پسری که 14-15 ساله بوده توی پارک دانشجو رفیق میشه. این خودش حدوداً اون موقع 17-18 سالش بوده. میره اونجا با یکی رفیق میشه، تو پارک هر روز با هم دیگه میچرخیدن، میگشتن، دور دور میکردن به قول خودش و یک روز این بچه رو به خونهش میبره و به زور بهش تجاوز میکنه. خب بعدش این بچه شکایت میکنه، اما خب به دلیل اینکه دیر اقدام میکنه امکان اثبات تجاوز متاسفانه وجود نداشته. اما به جرم آدمربایی و احتمال اتفاق لواط 5 سال فقط زندانی میشه و بعدش آزاد میشه. اما اون 5 سال برای این شخص درس عبرتی نبوده که سراغ این اتفاقات نره و سالها بعد دوباره کارهای خودش رو شروع میکنه. متاسفانه این متهم سال 95 به همین جرم دستگیر شد و به زندان رفت. 5 سالی بر اساس قوانین کشور و قانون مجازات اسلامی در زندان بود. سال 1400 آزاد شد. متاسفانه بعد از اون از این اعمال ننگین خودش عبرت نگرفت و از آخر سال گذشته این اعمال ننگین رو مرتکب. و یک نکته دیگه ای که بعد از اینکه این به زندان میره و یک مدتی رو اونجا بوده، حالا باز انگار با کسی اونجا صحبت کرده، وقتی برمیگرده به یک نکته هم اشاره میکنه، اینکه من هم توی سن پایین توسط یکی از نزدیکام، حالا خانواده یا فامیل، بهم تجاوز شده و این توی ذهن من بوده و من حالت انتقام دوست داشتم انجام بدم یا تأثیر گذاشته. اما خیلی گفتن این اتفاق و این مورد توی پرونده این آدم خیلی تاثیرگذار نیست و با توجه به تحقیقاتی که انجام میشه توی پروندهش به 37 مورد تا به الان اشاره شده که من میگم خیلی بیشتر از اینا بوده. چیزایی بوده که حالا اینا پلیس با توجه به مدارکی که به دست آورده مطرح کرده این تعداد رو، ولی گفتم شکایت ثبت شده 5 مورد. یه جایی هم سوتی میده توی مصاحبهاش با خبرنگارا که ازش میپرسن چند تا دختر بچه توی قربانی هات بوده، میگه 2 تا، اما تو اون 5 مورد شکایت اصلا دختر بچه نبوده. یعنی 2 تاش هم خودش این وسط اعتراف کرد، شد 7 تا مورد که 5 تاش ثبت شده و 2 تاش رو هم خودش اعتراف کرده. اما خب تعداد فیلم هایی که توی گوشیشه خیلی بیشتره و باید این دوستان بیان شکایتشون رو ثبت بکنن که بتونن پیگیری بکنن. اما از طریق دادسرای امور جنایی پایتخت به عنوان مفسد فی‌الارض شناخته شده و تا به الانی که من دارم باهاتون صحبت میکنم هنوز حکم قطعی برای این پرونده نیومده، اما میشه پیش بینی کرد که در نهایت حکم این پرونده چی خواهد بود.
یک نکته رو من بهتون بگم، یک چیزی که خیلی راجبش صحبت شده، حتی میتونم بگم توی چند سال اخیر بیشتر راجبش صحبت شده، اونم آموزش درست به بچه هاست که متاسفانه خیلی از این قربانی ها، خیلی از این اتفاق ها و پرونده های جنایی که شکل میگیره به خاطر عدم آگاهی و آموزش درسته. خواهشاً با بچه‌هاتون رفیق باشید، باشون حرف بزنید. اگر کسی حرفی بهشون میزنه، اگر کسی برخوردی بهشون داره، اگر کسی بهشون دست میزنه، بیان به خانواده بگن. من یک اتفاق برای یکی از دوستان خودم افتاد که با اقدام سریع تونستن جلوی خیلی از اتفاقات رو به نظرم بگیرن. یک دختر بچه داره و جلوی مدرسه یه شخصی اومده نزدیکش شده که کلاهی به سر داشته، حالا یک لباس خاصی داشته، گفته من بهت میخوام خوراکی بدم، بیا با هم دیگه بریم و اینها. این بچه میاد به باباش میگه، باباش هم از طریق مدرسه پیگیری میکنن، چند روز اونجا رو زیر نظر میگیرن، دوربین ها رو چک میکنن و موفق میشن اون شخص رو دستگیر بکنن و تحویل پلیس بدن. اگر این آموزش ها باشه، اگر این اقدامات به موقع باشه، میتونیم از خیلی از اتفاقای سیاه و دردناکی که قراره پیش بیاد جلوگیری بکنیم. مرسی که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردین، با من همراهین. مثل همیشه ازتون میخوام که کانال من رو سابسکرایب کنید، علامت زنگوله رو فعال کنید، لایک کنید و نظراتتون رو کامنت کنید. دمتون گرم. خداحافظ.